پیرامون شرکت در اغتشاشات روز 13 آبان، 16 آذر و روز ظهر عاشورا و همینطور فوت آیت الله منتظری، از خودم اسمس ارسال کردم به کانتکت های خودم و در رابطه با روز ظهر عاشورا چیزی نزدیک 100 تا اسمس از خودم ارسال کردم. در اغتشاش 30 تیر بودم، 18 تیر، 16 آذر و همینطور ظهر عاشورا. شما با چه انگیزه و هدف در فتنه عاشورا شرکت کردی و چه نقشی داشتی؟ صراحتا نقش خودتون رو در این فتنه بیان کنید. انگیزه و هدف من همون جوری که فرمودن براندازی نظام بود، چون نظام رو متهم میدونستم در انتخاباتی که صورت گرفت. بالاخره ما هم از این خبر داشتیم، از این موضوع که قرار در این اتفاقاتی از این دست که حرف از براندازی نظام هم درش هست صورت میگیره. قبول دارم که اگر شرکت کردیم، اگرم واقعا قرار بود این اتفاق بیفته، برامون اهمیتی نداشت این موضوع و ازش هم ناراحت نمیشدیم و بعضا شاید فکر میکردیم به موفقیت دست پیدا کردیم. سلطنت طلب ها، وابستگان به فرقه های زاله، و در یک کلمه خلاصه بگم، همه کسانی که نظام ما در 1357 که به تاریخ اون داریم نزدیک میشیم دست اونها رو قطع کرده بود از منافع ملی کشور ما، آنها بازیگران اصلی این حادثه هستند. برای تحلیل رفته بودم، تحلیل فضای سیاسی رفته بودم، اما به هر ترتیب فضا یه جوری بود که اصلا نمیتونستم برگردم بیام خونه. اینکه فضا به شدت انقدر رادیکال بود و چون روز قبلش هم خب در مراسمی بودم، اصلا فضا رو اصلا نمیدونستم چه جوریه، ولی میدونستم فضا احتمال رادیکالیزمش خیلی بالاست با توجه اون حجمی که گذاشته بود دشمن، و وقتی حضور داشتیم در رابطه با بحث نماینده اتحادیه اروپا که قرار بود به تهران بیاد، با ما تماس گرفتن با بنده و از بنده خواستن در یک جلسه حاضر بشیم در هتل لاله و در اونجا به هر ترتیب در مورد بحث حقوق بشر به خصوص بخش دانشجویی، بازداشت‌ها، کمیته‌های انضباطی، دادگاه‌های انقلاب صحبت بکنیم. که اصلا دیگه سبب خیر هم شدیم بازداشت ما دیگه، یعنی اینکه اصلا به کار به جلوتر هم کشیده نشد. اما نکته‌ای وجود داره آقای قاضی. خب بلژیک مقر منافقینه. منافقین ارتباطشون با اتحادیه اروپا بسیار گسترده است. چرا باید جریان منافقین بیاد با من ارتباط بگیره، با دوستان ما ارتباط بگیره؟ مگه در این کشور شخصیت های دیگه وجود ندارن؟ من احساس می کنم این نکته اینه که باطن اینکه اونا احساس میکردن که ما ظرفیت پذیرشمون در این جور پیشنهادها بیش از دیگرانه. ما نشاندار بودیم، ما رو میشناختن. هجوم انقلاب نرم که کشورهای خارجی برای کشور ما در نظر گرفتن و انقلاب های رنگی متعدد که به دنبالش هستن در کشور ما اجرا بکنن، پروژه های عظیم میلیون دلاری هم روی این قضیه تثبیت میشه در خارج از کشور و هستن ضد انقلابه. متاسفانه از هموطن خودمون که از این پروژه ها الان دارن استفاده میکنن و بحث های مربوط به خودش که چون در اینجا حضور ندارن من اسم نمیبرم، ولی خب خود ریاست محترم بهتر از بنده. در سال 67 در ارتباط با گروه اکثریت به اعدام محکوم شد و اعدام شد. مادرم با پدرم دستگیر شد و اون هم مدتی در زندان بود، اما خب به دلایلی حکم تعلیقی گرفت و از زندان خارج شد. عموی من در سال 63، یعنی دو سال قبل از متولد شدن من، از ایران خارج شده در ارتباط با گروه راهکارگر. در استکهلم رادیویی داره به اسم رادیو همبستگی. من که امروز اینجا توی این دادگاه دارم محاکمه میشم، بخشش محاکمه من نیست، بخشش محاکمه کسانیه، رهبرانیه که حاضر نشدن به احزاب یا مثلا یک جبهه رسمی تن بدن، ایده شبکه رو مطرح کردن، دست رو باز گذاشتن و با بدنام کردن رسانه های داخلی دست رو باز گذاشتن تا رسانه های خارجی، تا کسانی که خارج نشین بودن، همون اپوزیسیونی که ازشون نام بردن، خط و ربط تعیین کنن. چه اینکه مشخصا داریم میبینیم فتنه هاشون رو میبینیم، اما واقعیت اینه که چرا اونها پاسخگو نیستن؟ کاملا خط قرمزهای نظام رو گذروندن. روز عاشورا، روز عاشورا روزی بودش که هیچ احترامی برای عقاید، برای ایمان،
برای تقوا و برای آرامش مردم ما در مقابل تجمعات قبلی قائل نبود. بیت العدل یک هیئت 9 نفره هستند که در کشور اسرائیل قرار دارند، فلسطین اشغالی قرار دارند. این هیئت تمام تشکیلات جامعه بهائی رو در اختیار دارند و هر گونه دستوری که اونا صادر کنند جامعه بهائی و بهائیان باید رعایت کنند اونو و اونو گوش بدن و طبق اوامر اونها عمل کنند. بیت العدل دستور داده بود که نباید در اصلا فعالیت‌های سیاسی نباید شرکت کنیم و حق حضور هیچ گونه فعالیت سیاسی نداریم و در انتخابات دهم این دستور دادن که باید شرکت کنید و با توجه به اون ما به طور جدی در انتخابات دهم چه در تجمعات انتخاباتی شرکت میکردیم به نفع یکی از کاندیداهای مورد نظر. در روز عاشورا من از طریق 3 شبکه بی بی سی انگلیس، شبکه صدای آمریکا و رادیو فردا مطلع شدم که قرار تجمعی در روز عاشورا انجام بشه. محلهای تجمع رو میدونستم و در ضمن از طریق یکی از دوستان جامعه بهائی هم که اسمسی به من دریافت شد که میگه مسئولین جامعه بود که اسمسی که بر حضور در این اغتشاش و اجتماعات به من رسید که حضور داشته باشین دعوت به حضور کرد. در چهارراه طالقانی شاهد دودی بودم که ناشی از آتش گرفتن جسمی که فکر کنم ماشین بود. به سمت بالا که اومدیم میدون ولیعصر بود که متاسفانه دیدم که قسمتی از میدون رو اغتشاشگرها بند آوردن و اونجا رو بستن. ارتباط بیت العدل با شما از طریق ضیافت بود؟ بله، از طریق ضیافت. پیام‌های بیت العدل از طریق ضیافت هایی بود. آخرین جلسه‌ای که در ضیافت شرکت کردید کی بود؟ چند روز بعد از عاشورا بود. در آخرین ضیافت قرار برای شد که کل افراد شرکت کنند. منظورم اینه آیا تیم‌های دیگری هم شرکت کردن؟ تیم‌های دیگری هم شرکت داشتن، به صورت خصوصی هر کدوم به مجرد خودشون شرکت داشتن. طبق همون میگم که اس ام اس هایی که بهشون رسیده بود شرکت داشتن. در اظهارات موکل بنده این هستش که اگر ما این کار رو نمی‌کردیم و اگر این تبعیت رو نمی‌داشتیم از این مجموعه مطرود می شدیم. لذا عمل به نظر من یک عمل غیر ارادی است، علی رغم این که بالاخره ایشون عاقل بالغ رشید هستند و مسئول کردار و اعمال خودشون هستند. خبر را داشتم نگاه می کردم، چند از خانوما که ظاهرا بعد حجابم بودن شعارهایی رو تکرار می‌کردن. دقیقاً این شعار اینجا هست، تو فایل هست. شعار منافقین. بله، دقیقاً شعار اونا بوده. کسی میگه نه من اینجا دارم، زنده دارم، اصلا همه چی هست. که از من نیست که بخوام جعل کنم. تاریخش مشخصه، این مال قبل از عاشورا بوده، شعار مشخصه، سنا مشخصه. میگه که ما از اول گفتیم، این عین عبارت ایشونه. میگه ما از اول گفتیم اصلاً برای ما مهم نیست چه شخصی و چه جناحی، حالا آقای میخواد باشه یا کسی دیگر، داره این جریان رو پیش میبره. این هدف ماست، جریان ماست که داره پیش میره. این هدف و جریان ماست داره پیش میره، مهم نیست چه کسی داره این رو پیش میبره. و هدف ما سرنگونی است و تاکید کرد سرنگونی. و دقیقا من احساس میکنم که حالا ناخواسته یا خواسته، من چون تو این جریانات نیستم، کسانی که این تجمعات رو پیش آوردن در حقیقت آمدن تمام نظریات گروه نفاق رو پیاده کردن و در حقیقت ماشین این چرخدنده های زنگ زده ماشین تروریسم رو روغنکاری کردن. طبق ماده 186 و 46 قانون مجازات اسلامی با توجه به اقرار ایشون من حرفی نمیتونم دفاعی از اقرار دیگه اقرار بالاتر نداریم در مسائل کیفری و از محضر دادگاه درخواست میکنم با توجه به اظهار ندامت و پشیمانی طبق ماده 22 قانون مجازات اسلامی در حد رافت اسلامی ارفاق بشه که بالاخره از جامعه ترد نشه. جلسه امروز دادگاه رو چطور میبینید؟ دادگاهش خیلی خوب بود الحمدلله. قاضی محترم با سعه صدر و حوصله تمام
همه مطالب شنیدن و تصمیمات لازم رو خواهم گرفت. مشکلی نبود، الحمدلله خوب. از نظر رعایت آیین دادرسی کیفری و قانون در جلسه امروز نقطه ابهامی یا مشکل چیزی دیدید؟ من مشکلی ندیدم، حتی پرونده رو که خوندم با دقت این پرونده تنظیم شده و رعایت اصول محاکمات شده کاملا در اونجا، هم مشکلی الان من ندیدم.